دیابتی‌های عزیز، خودم دیابت نوع 1 دارم. هیچ کاری نشد نداره. قله دماوند. یه دیابتی نوک قله دماوند هم انسولینشو میزنه. دیابت محدودیت نیست. افراد دیابتی زیادی در سراسر دنیا هستند که جایگاه ویژه‌ای دارند، چه از نظر اقتصادی، چه از نظر سیاسی، چه از نظر فرهنگی و چه از نظر ورزشی. اگر شما هم دیابتی هستید و فکر میکنید دیابت مانع رسیدن شما به خواسته ها، آرزوها و رویاهاتون میشه، پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو رو تا آخر ببینید. هر زمان که فعل خواستن رو صرف کنی، بدون قطعاً میتونی به اون چی که میخوای برسی. امروز در خدمت جناب آقای مهدی نخعی هستیم. ایشون دیابتی هستش که با 29 سال سابقه دیابت تونسته به قله‌های مختلفی از جمله قله دماوند صعود کنه و به عنوان اولین دیابتی هستن که تونستن این مقام رو کسب کنن. آقای نخعی، از خودتون بگید و اینکه چی شد کوهنوردی رو انتخاب کردید و داستان اینکه چی شد به صورت حرفه‌ای این ورزش رو دنبال کردید رو برای ما بگید. من از سال 74 مبتلا به دیابت شدم و تو این مدت تا سال 95 تقریبا تحت کنترل بود همه چی و یه مقداری سال 95 یه مقداری قند خون من از حدش یه مقدار بالا پایین میشد و ایروانسی من حدود 10 رسید و این مشکل دکترم برداشت گفت که این مشکلی که شما خیلی آدم کم تحرکی هستی و من تصمیم گرفتم که از پیاده روی شروع کردم و کم کم با دوستان کوهنورد آشنا شدم و از کوهنوردی خیلی خوشم اومد، لذت بردم و شروع کردم به کوهنوردی. در عرض 3 ماه من ایروانسیمو از 10 رسوندم به 7 تنها با کوهنوردی. با کوهنوردی که بعد از 3 ماه خود دکتر مثلا تعجب کرده بود، گفت چه کار کردی تو؟ گفتم همون روال ورزشی که شما گفتین رو ادامه دادم. بعد ایروانسی من از 7 کم کم اومد پایین تر تا من 6 ایروانسی رو رسوندم و شروع شد تو گروه های مختلف کوهنوردی قله های مختلفی رو شروع کردم به صعود کردن که اولین قله‌ای که صعود کردم قله کانمس و برفریز بود. 2 تا قله همزمان با همدیگه صعود کردم. از اونجا شروع شد که قله های مثل شیرباد، بینالود، قله های چمن، اکثر شاید 90% قله های خراسان رضوی رو صعود کردم. امسال تصمیم گرفتم، گفتم هر طوری شده حتما باید دماوند رو صعود کنم برم و این تصمیم رو گرفتم. یه تصمیم یهویی بود که بچه‌ها 4 نفر از دوستان گفتن حتما میتونی صعود کنی، قله سختیه ولی 100% میتونی صعود کنی این قله رو. قطعاً پر از چالش این سفر و این صعود. آره. و برای ما که دیابت داریم حتما این چالش ها 2 برابر میشه. 100% 2 برابر میشه. میزان استرسی که اضافه میشه، حالا اکسیژن اونجا کم میاری، تمام اینا باعث میشه که این یکم چالشش بیشتر از حد بشه. درست. خلاصه ما تصمیم گرفتیم که این قله رو صعود کنیم و تو مسیری که داشتیم میرفتیم، مهمتر از همه اینو بهتون بگم، هم نورده توی کوهنوردی. بچه‌ها به من گفتن ببین ما مهم قله زدن نیست، مهم اینه که سالم بریم و سالم برگردیم. هر جا قله رو تونستیم فتح کردیم میریم، هر جا نتونستیم همونجا 4 نفری برمیگردیم. مهم قله زدن نیست، مهم اینه که سالم بریم و سالم برگردیم. خدا رو شکر قله رو رفتیم و چالش‌های زیادی داشت. حالا اگه بخوام براتون تعریف کنم، از زمانی شروع میشه که فدراسیون توی پولور هست، ماشین اونجا باید بذاری،
ارزم به حضورتون با لندورا هستم، میبرم به یک قسمتی هست تا ارتفاع 3000 متر با لندور میری. از ارتفاع 3000 متر به بعد دیگه اونجا صعود شروع میشه، یعنی خودت باید شروع کنی به صعود. سردی هوا هست، بی‌اشتهایی هست دیگه. از اونجا به بعد کم کم دیگه چالش ها شروع میشد. اونجا ما یه شب خوابیدیم تو ارتفاع 3200 متر و صبحش تصمیم گرفتیم به صعود. صبح رفتیم تا میگن ارتفاع 4200 متر حدود تقریبا 5 تا الی 6 ساعت پیمایش داره. 5-6 ساعت پیمایش کردیم. میگن بارگاه سوم. بارگاه سوم اونجا که برسی باید یه استراحتی بکنی، یه هم هوایی بکنی، چون ظهر به بعد اصلا صعود مناسب نیست و خیلی سخت میشه. و تا اونجا مشکل نداشتی؟ تا اونجا هیچ مشکلی، تا ارتفاع 4200 متر هیچ مشکلی نداشتم و خیلی مثل قله‌های طبیعی که دیگه میرفتیم مشکلی نبود. ولی خب قله دماوند شیب خیلی زیادی داره. یعنی مثلا فکرشو نمی‌کردم انقدر شیب زیاد باشه، چون ما تقریبا حدود 1000 متر که رفتیم با شیب سنگین داشتیم میرفتیم. ارتفاع 4200 متر اونجا بارگاه سوم باید کمپ کنی، چادر بزنی و تمام لوازمات هم که انگار لباسات 2 برابر میشه. اون لباسی که داری یه لباس دیگه حتما باید بپوشی. شبای خیلی سردی داره. فوق‌العاده اکسیژن کم میشه. به نقطه‌ای رسیدین که پشیمون بشین؟ نه اصلا پشیمون نشدم. گفتم من باید این قله رو صعود کنم، هر جوری شده این قله رو باید صعود کنم. ما ظهرش رسیدیم اونجا، بی اشتها میشی، حتی آبم شاید میلت نکشه. برای همه این قضیه هست، نه تنها دیابتیات، برای همه هست و برای ما یه مقداری بیشتر. من تا اونجا قندم رو کنترل میکردم و نهایت 150 160 170 تا اونجا کنترل شده بود. از اونجا به بعد چون این حالت بی‌اشتهایی دارید، ضعف اکسیژن کم میشه، یه مقدار قندم بالا پایین میشد. با خودم گفتم نه اوکی میتونم برم، مشکل نداره. تصمیم گرفتیم شب اونجا خوابیدیم. 2 دست لباس پوشیدیم، داخل کیسه خواب، کلاه، همه چی فوق‌العاده سرد، دما 0 شده بود. صبح تصمیم گرفتیم ساعت 4 صبح صعود کنیم. 4 صبح که از چادر اومدیم بیرون دیدیم نه خیلی سرده، دستکش هم لازمه دستمون کنیم و تا یه مسافتی رو رفتیم دیدیم نه داره هوا کم کم خنک‌تر میشه، تا اینکه آفتاب زد بالا یکم هوا بهتر شد. تمام چالش دماوند از ارتفاع 4500 متر به بعد شروع میشه که فکر نکردی ممکنه انسولیناتون تو اون دما خراب بشه؟ نه فکر نکرده بودی؟ نه، انسولینامو توی یک کلاه دیگه گذاشته بودم داخل کولم. ما یه کوله برداشته بودیم، صبحانه که اصلا میلت نمیشه بخوری، گفتیم در حد یه نوشابه، شکلات، بیسکویت، حالا مقدار نونی، عسل، چیزی هم برداشته بودم من، چون پیمایش خیلی زیادی داشت. تا ارتفاع 4500 متر که رسیدیم دیدم که کم کم توی گروه‌های یکی یکی اکسیژن افراد کم میارن و دارن میان پایین برمیگردن. گفتم من که یه دوستی میگم هم نورد خیلی مهمه. دوستم برداشت گفت مهدی از 10 چندی؟ گفتم من از 10 هم و هیچ مشکلی هم ندارم، راحت برد. تا ارتفاع 4700 و تقریبا 4800 متر میگن آبشار یخی. تا اونجا که رسیدیم هیچ مشکلی هم نداشتم، خیلی راحت رفتم. از ارتفاع 4800 متر باز دیدم تعداد آدمایی که برمیگردن خیلی بیشتره. گفتم نه من میام اوکی، هیچ مشکلی هم ندارم، اکسیژن کم ندارم، ارتفاع زده هم نشدم و راحت صعود میکنم. ارتفاع تقریبا 5200 متر که رسیدم معروف به تپه گوگردی و کامل اونجا گوگردیه. به جز اکسیژن که اذیتت میکنه، گوگرد هم اذیتت میکنه، یعنی یه چالش دیگه هم اضافه میشه. آره یه چالش دیگه هم اونجا اضافه میشه. تو ارتفاع 5200 متر من یه مقدار مشکل خوردم. با خودم گفتم نه اگر بخوام کم بیارم تا اینجا اومدم خیلی نقطه ضعف پیدا میکنم. تا ارتفاع 5400 متر اومدم. ارتفاع 5400 متر قله دوام 5610 متر، یعنی من کلا 210 متر دیگه داشتم تا
صعود کنم قله و میدیدم کسایی که میرفتن بالای قله رسیده بودن نوک قله و خوشحال. من تو ارتفاع 5400 متر هر دو تا پای من خوابید، یعنی دیگه اصلا یه چالش دیگه اضافه شد به خودم. یه توان راه آره نداشتم. نه خسته نبودم یه دفعه. حالا این که چون از پایین تا بالا آب نخورده بودم، آب کم، بدنم کم آب شده بود، اون حسی رو داشتم. 5400 متر که ما رسیدیم یه مقدار آب خوردیم و نشستیم. دوستم گفت که اوکی میای؟ گفتم نگاه من تا اینجا رسیدم 200 متر دیگه مونده، این 200 متر رو هر جوری شده باید برم. یه مقدار اونجا حقیقتا نوشابه انرژیزا خوردم. نوشابه انرژیزا باعث شد معده من خالی بود و یه چالش دیگه هم به من اضافه شد. حالت تهوع به من اضافه شد. گفتم که حالت تهوع دارم. این شرایط قند خوناتون چجوری بود؟ نمیتونستم بگیرم، اصلا سرد بود، اصلا دستکشو نمیتونستم از دستم در بیارم که بخوام قندمو تست کنم. یعنی قطعا بالا بوده. قطعا بالا بود و من اصلا به فکر قند نبودم، به فکر صعود بودم. گفتم باید صعود کنم. یه مقدار انرژیزا خوردیم و خلاصه اونجا اومدیم نشستیم تا ارتفاع 6500 متر، یعنی دقیقاً زیر پای قله ما رسیدیم. تا اونجا رسیدیم و دوستم یه پیشنهادی به من داد. گفت چون انرژیزا خوردی قندت بالاست، انسولین بزن. گفتم خیلی سرده، اصلا دستم از تو دستکشم نمیتونم در بیارم. گفت 3-4 نفری دور دوای میستیم، چون باد بود، باد شدیدم بود، هر جوری شده یه انسولین تو بزن، یه مقدار کمی بزن. گفتم باش. خاطر توی شرایط سختی من حدود 4 بار انسولین زدم و گفتم بیشتر از این نزنم چون باز افت قند پیدا نکنم. یه دوستی هم اومد کنارم نشست، بچه فکر کنم یا شیراز بود یا سمنان بود. گفت حالت اوکی، خوبی؟ گفتم هیچ مشکلی ندارم، فقط حالت تهوع دارم. گفت نگران نباش، این 100 متر رو هر جوری شده برو، تا اینجا اومدی حیفه. موقعی که بالای قله رسیدم همه چی رو فراموش کردم. حالت تهوع، سرگیجا، پاهم خواب رفته، کلا همه مشکلات رو فراموش کردم و قله رو به سلامتی صعود کردم. اونجا خیلی از دوستا بودن که به من گفتن که شما اولین دیابتی بودی که اومدی اینجا. به گروه های شیرازی بودن، سمنان بودن، شمالی بودن، تهران بودن، کرج بودن. اونجا خیلی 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 خوشحال شدن که تو اولین دیابتی بودی اینجا اومدی. و تمام زمانی که ما رفتیم این همه راه، حدود 8 ساعت ما پیمایش داشتیم، به من پیشنهاد دادن، گفتن چون امکان داره حالت خراب بشه. من نیم ساعت بیشتر بالای قله نبودم. نیم ساعتی که بودم به من گفتن شما برگرد پایین، شما برگرد پایین، ممکنه حالت خراب بشه. دیگه دوستانم گفتم ما هم برمیگردیم. ما 4 نفری صعود کردیم، 4 نفری هم برمیگردیم. چالش اصلی تو برگشت برای من شروع شد که باز دوباره تا اون تپه گوگردی رسیدیم و برگشتیم و شیب سنگینی رو می‌خواستیم بیایم پایین. و تمام اون شیبی که من می‌خواستم بیام پایین افت قند پیدا می‌کردم. باز یه شکلات می‌خوردم، یه شیرینی چیزی می‌خوردم، باز میومدم 500 متر 600 متر پایین‌تر، باز همین حالت هی دست میداد. و تمام اینا باعث این دلیلش هم یه دیابت بود. یکی دیگه هم دلیلش این بود که من داشتم ارتفاع کم می‌کردم. وقتی ارتفاع کم می‌کنی یه مقدار حالتت هم عوض میشه کلا. پس میشه گفت اومدم پایین سخت‌تر بود. اومدم پایین مقدار برای من سخت‌تر بود. تا اینکه ما رسیدیم ساعت انگار ما 4 صبح حرکت کرده بودیم، ساعت 5 بعد از ظهر ما رسیدیم دوباره همون بارگاه سومی که انگار شب خوابیده بودیم و استارت صعود رو زده بودیم. اونجا رسیدیم. اونجا که رسیدیم یه چالش دیگه شروع شد، چون لوازمات و قاطر میاره بالا. قاطر به من گفت، صاحب اون قاطره به من برداشت گفت آقا ما الان حرکت میکنیم میریم پایین. من گفتم خستم، میخوام شب بخوابم. گفت نه، اگر بخوابی فردا بعد از ظهر باید برگردی، یه روز اضافه باید بخواب. گفتم این که خیلی سخته، من یه روز دیگه اضافه اینجا بخوابم. خلاصه هیچی نخورده بودیم، نهار نخورده بودیم. توی این مسیر چیا بیشتر شما می‌خوردین؟ نوشیدنیتون چی بود؟ غذاتون بیشتر آب بود می‌خوردیم یا میان وعده‌ای که داشتیم می‌خوردیم، در حد 1-2 تا بیسکویت بود می‌خوردیم. بیشتر مغزیجات بود می‌خوردیم، آجیل می‌خوردیم، چیزایی که برده بودیم برای مقوی باشه. خرما بود مثلا. و تمام این تنقلاتی که می‌خوردیم خیلی خوب بود
ولی چون میگم حالت 2 شب بود، ما غذا خیلی کم خورده بودیم، بیشتر گرسنگی داشت فشار می آورد به ما. گرسنگی فشار می آورد و ترسم از این بود که اگه غذای زیاد بخورم نکنه اون بالای قله حالم خراب بشه. تمام استرسم سر این بود که اون بالای قله، چون وقتی معده پره و اکسیژنم کمه قطعاً حالت خراب میشه. تمام چالشایی که ما داشتیم و از برگشت شروع شد و ساعت 6 بعد از ظهر برگشت دوباره ما اومدیم تا اون قسمتی که گوسفندسرا معروف بود و لندورا می اومدن که سوار می شدیم می‌رفتیم فدراسیون. ما ساعت 9 شب 9:30 شب رسیدیم پایین. از 4 صبح تا 9:30 شب ما پیمایش داشتیم. یعنی یک چیز هولوش فکر کنم 16 17 ساعت ما فقط راه می‌رفتیم. دیگه اونجا که رسیدم تمام هدفم این بود که فقط غذا بخورم، چون از گرسنگی ضعف کرده بودم. آره دیگه اونجا ما غذا رو خوردیم و برگشتیم اومدیم فدراسیون. به بچه‌ها گفتم من یک قدم دیگه راه نمیتونم برم، شب باید فدراسیون بخوابیم، اصلا نمیتونم راه برم. و ها دوستام هم خسته بودن، همکاری کردم، ما شب فدراسیون خوابیدیم و صبحش راه افتادیم اومدیم به سمت مشهد. تمام صعود ما کلا 2 روز زمان برد. به مرحله ای هم رسیده بودین که گریه‌تون بگیره؟ نه، گفتم باید صعود کنم، با هر چالشی شده باید صعود کنم. حالا چالش‌های مختلفی بود. خب ما تو مسیر مشهد تهران بیخوابی کشیده بودیم، اذیت شده بودیم، جریمه شده بودیم، پلیس گرفته بود، یعنی رسیده بودیم ماشینمون خراب شده بود. خب این چالش‌ها بود، ولی گفتم ببین اگه شده ماشینمو میذارم ولی با اتوبوس میرم، ولی این قله رو باید برم. در مورد هم نورداتون گفتید، واقعا خیلی میتونه موثر باشه. 100%. من دوستای من نزدیک 1 ماه تمرین میکردم. من هیچ تمرینی نداشتم، حتی همین قله زو هم نیومده بودم. ولی خب دوستان به من گفتن تو میتونی صعود کنی و بیا بریم. تمام انگیزه‌ای که گرفتم از دوستان بودن. دوستان تو مسیری که داشتیم میرفتی به هر حال کوله سنگین بود، میگرفتن، وای میستادن، آب، به هر حال اونا خیلی بالاتر، لولشون بالاتر از من بود، ولی طوری بود که هم سطح هم اومدن و با هم رفتیم، با هم برگشتیم و تصمیم داریم قله های بعدی رو بریم. سبلان، علم‌کوه. خیلی عالیه. آره حالا امسال که یه مقدار دیر شد، ولی خب سال آینده ان شاءالله. قله هایی که خارج از کلا ایرانه چی؟ آراراتو خیلی دوست دارم برم. بعد یکی از دوستامون که دماوند ما با هم رفته بودیم میگفت قله بعدی قله لنین 7000 خورده ارتفاعه. گفتم بذار اینو با این همه چالش رفتیم اون 7000 تا، حالا باشه بعدا اون خیلی ارتفاعش زیاده، ولی خب خواستن توانستن از همه قله ها میتونی بری، هیچ مشکلی نداره. برای دیابتی ها چی پیامی داریم؟ خودشونو محدود نکنن. ترس، من به همه دیابتی ها همیشه هم گفتم نترسید، هیچ اتفاقی نمیفته. شما یه قند بالا تجربه میکنی، یه افت قند تجربه میکنی. اگه اینو بتونی توی محدوده نگه داری هیچ اتفاقی برات نمیفته. خیلی ها به من میگن شما افت قند نداری. من تو کوه خیلی افت قند داشتم، بوده که نشستم شاید نیم ساعت تا 40 دقیقه تا قند من دوباره بیاد حالت نرمال بتونم حداقل، ولی نگشتم، صعود کردم. خیلی از افراد دیابتی هستن که به خاطر ترس خیلی از لذت‌ها رو از خودشون محروم میکنن. 100%. از کوچکترین چیزها بگید، مثلا یه ورزش توی باشگاهی تا ببینن 2-3 بار قندشون دچار نوسان میشه دیگه نمیرن. آره. یا ازدواج یا حتی بچه دار شدن برای خانوم‌ها. دقیقاً. و همه اینا به نظر من ترسه که باعث میشه که ببین یه دیابتی من همیشه بهش به دوستای دیابتی هم میگن شما یه کوله همراهت باشه، انسولینت باشه، چیزایی که باعث میشه که مثلا اگه افت قند پیدا کردی باشی مثل خرما، حالا عسل، تیکه نون، بیسکویت، شکلات، چیزی باشه تو کولت، هیچ مشکلی نمیخوری. ما الان کمپ داریم میریم، شاید 3 تا 4 شب ما داریم توی کوه یا طبیعت کمپ میکنیم، دور از هلال احمر، دور از حتی آنتن نداری، هیچ دسترسی به هیچ جا نداری. منطقه هزار مسجد خراسان معروفه، هر کی میاد 2 شب 3 شب کمپ میکنه. من دارم میرم با بچه‌ها کوه داریم میریم کمپ میکنیم، پیمایش‌های سنگین، کوله سنگین، هیچ مشکلی نمیخورم. اون برنامه‌ریزی برای قندم که دارم هیچ مشکلی نمیخورم.
و مهمتر از همینه که خجالت نکشی بگی من دیابت دارم، من قند دارم. من به همه گفتم آقا هوای منو داشته باشیم. قندم چقدر عالی واقعا. آره قندم افتاد تو کوله من شیرینی هست، شکلات هست، همه چی هست. حس بهتری اصلا آدم داره وقتی که دیابت رو به عنوان یه ویژگی بپذیری. خیلی راحت میتونی با مشکلاتی که برات پیش میاد به خاطر اون ویژگی روبرو بشی و برطرفش کنی. 100%. من تو خیلی از قله‌هایی بوده که حتی من کمک کردم به دوست دیگه‌ام که حالا هیچ مشکلی نداشته ولی خسته شده کوله‌شو گرفتم، کوله خودم بوده 2 تا کوله سنگین شده، کوله اونم آوردم. خب اینجور چیزاش هم هست، یعنی قدرت جسمیت هم خیلی بالاتر میره وقتی یه تمرین مداوم داشته باشی. من از طرف تمام دیابتی‌ها بهتون تبریک میگم و واقعا این سفر شما امیدبخش بود برای جامعه دیابتی، چون واقعا ما همه میدونیم که صعود به قله آسون نیست، اونم قله دماغ. آره خیلی قله سختی بود، پرچالش، بعد همراه با یک ویژگی که حالا بیماری دیابت هست میتونه سخت‌تر بشه. درسته. تمام بچه‌هایی که حالا من تمام دوستام از دیابت من خبر دارن، کوهنوردا چند ساله که با هم دیگه هستیم و همشون میدونن که من دیابت دارم. خیلی هوای منو دارن توی مخصوصا کوهنوردی. چند نفرشون به من گفتن این کارو نکن، صعود نکن، نمیتونی، برمیگردی، نه که برات اتفاقی بیفته، ممکنه بری برگردی. گفتم من این قله رو صعود میکنم و خیلی راحتم میرم این قله رو، چون از پایین که قله رو نگاه میکردم گفتم من باید این قله رو صعود کنم و به همه ثابت کنم دیابت محدودیت نیست. آره خواستن توانستن، حتی با وجود دیابت. بله. واقعا خیلی ممنونم از وقتی که در اختیارمون گذاشتین، داستانتون رو برای ما گفتین. واقعا خیلی جای امید برای ما دیابتی‌ها داره و خیلی حس خوب به ما میده. من در مورد افراد موفقیم که دیابتی هستن در سراسر دنیا قبلا یک ویدیو تهیه کردم، پیشنهاد میکنم اگه اون ویدیو رو ندیدید حتما برید ببینید. کانال خودتون هم اگر تا الان سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید. سوالی هم اگر دارید برای ما قسمت نظرات بنویسید، قطعا آقای نخعی میتونه بهشون جواب بده. من در خدمت هستم. میپرسم سوالات تخصصی شما رو در مورد کوهنوردی و بهتون جواب میدم. یه مورد دیگه من بگم، ببخشید، حتما قبل از یه ورزش سنگین یا یه تصمیمی گرفتیم که به یه جایی مثلا مثل من دماوند صعود کنیم، یه آزمایش خون حتما قبلش باید. من خودم مثلا آزمایش خونی که دادم خب همه چی اوکی بود، نرمال بود و این امید بخش بود که راحت‌تر میتونم صعود کنم. آره شرایط بدنیتون رو چک کردین، دیدین همه چیز اوکیه، میتونید برید. بله. بعد راحت‌تر صعود کردم، خیلی راحت‌تر، که حالا چالش‌های مختلفی توش کارش بود ولی خب راحت صعود کردم. خیلی عالی. براتون آرزوی موفقیت. خیلی ممنون، لطف دارید. خیلی ممنون از شما. خواهش می‌کنم لطف دارید.